خسته نباشین علی آقا. چایی تازه دمه بیارم براتون؟ نه خانم ما کارمون تمام شده با ایزه. بابا جون چادرت کو؟ نامحرم اینجاست پدر جان. با مرد نامحرم کم کلام میشی. اینم که بعض لباس پوشیدنته. این وضع مناسب دختر فریدون مرادی نیست. اون یه نظافت چیه فقط؟ بنده خدا خیلی هم چشم پاکه. اجازه دارم برم بقالی با چادر مادر جان. ای وای از دست تو. سلام. سلام. چی میخوای آبجی؟ یه بسته بیسکویت مادر. چشم. بفرم. زود اومدی خونه. این چای قرن پلو بره جگرمون حال بیاد. چشم. مشت ما لازمم. باشه دست کار شد. میگم کومودور ارزون تره یا این آتاری؟ زکی. تو تنش با این شپشای تعجیبت بتونی بری قهوه خونه آج مبود چایی بخوری. میگم این یارو که پیشش کار میکنم تو خونهشون کومودور دارن. اصلا هم سمتش نمیرم. بحثی نکن. داشت بد دل باخته. داش آدم بی پول که عاشق نمیشه. علی خیلی قشنگه. چه شبرو مشکی، ابرو کمونی،